امیر مزینانی هستم، عضو هیئت مدیره بنیاد پریا و انگیزه من این هست و بوده و خواهد بود که بتونیم یک کامیونیتی درست کنیم برای مهاجران جدید ایرانی که به اینجا تشریف میارن و برای خود ما، بچه هامون و پدر مادرامون، تا بتونن یک جایی داشته باشن از خودشون، بتونن ازش استفاده بکنن و احساس بکنن که در محیطی ایرانی هستند. برنامه‌های مختلف آموزشی، فرهنگی و ورزشی داریم که هم بچه‌ها، هم جوان‌ها و هم مسن‌ها بتونن از تمام این امکانات استفاده بکنن. حدود 9 سال هستش که من با این بنیاد همکاری میکنم و سعی کردم که تمام انرژیمو، وقت اضافه‌مو برای این بنیاد بذارم، بتونیم که در آینده یه جایی داشته باشیم برای خودمون، برای استفاده برای همگی ایرانیایی که اینجا هستن و زندگی میکنن. مهری شالچی و عضو بنیاد پریا هستم از اولی که افتتاح شده و تا الان. سلام، من مقدم هستم، یک ایرانی عضو پریا هستم. یه جایی که واقعا همه به عشق این روزای جمعه که اینجا جمع میشن، از بعضی از صبح زود پا میشن میان که هر چی زودتر واقعا همدیگر رو ببینن و سرگرمیایی هست سرگرمشون میکنه، چون واقعا یه عده هستن که شاید نمیتونن واقعا از امکانات اینجا خودشون تنها استفاده کنن، باز میان اینجا، باز بالاخره با همدیگه گپ میزنن، شادن با برنامه‌های اینجا. کلاس‌های زبان داره، کامپیوتر داره، امکانات زیادیه واقعا واسه ایرانی‌ها. من که دوست دارم و خیلی هم مردم واقعا استقبال کردن. فعالیت‌های اینجا از هنری هست، ادبی هست، بازی هست، بینگو هست، مسافرت‌های یک روزه هست، پیکنیک هست، مسائل ورزشی هست. تمام درست عین، من میتونم بگم که این پریا یعنی عین کانادا، یک کامیونیتیه که ایرانی هست و کسان دیگه هم ازش بهره مند میشن.